بسم الله بچه، خیلی خوش اومد به این ویدیو. من دیاز هستم. امروز اومدیم بچه اولین ویدیو چنل یوتیوب ما اینکه بچه خب بچه موضوع اولین ویدیو یوتیوب ما چیه؟ موضوعش این قراره که ما داریم یه بچه ببین، من یه پنل ساختم. حالا ببینید اینجا دکمنتی رو توجه کنید. من بالا نمیکشم، این پنل فقط مال پیسی. من بالا نمیکشم، فقط تیر میزنم، فقط دستم زنم. یه فولی اینجا بزنم مردم. ببینید بچه ها، گفت میکنه شدید و هیچ بنی نداره. هر وقت خداش خواستم پچ بشم من همونجا میگیرم آپدیت میدم. بچه من این پنل رو میفروشم که ارزم خدمتتون، ولی تو این ویدیو میخوام برای شما دوستان عزیز تستی بذارم. این پنل رو تستیه و این پنل براتون یه روزه یا 2 روزه احتمالاً بذارم. حالا یه 2 روزه میذارم براتون. دوستانی که هم پنل رو میخوان، من آیدی تلگرام خودم میذارم. من اونجا 24 ساعته آنلاینم. خودم آنلاین نباشم این که رفیقام اونجا هستش، یکی که 3 نفر همیشه هم آنلاینیم. ما هر وقت خواستید یوزرینا رو بگیرید پیام بدید، ما اونجا براتون یوزر میسازیم و میدیم و خلاصه. آره دیگه، از الان پنل نشونتون میدم. بچه پنل هم فعلا فقط توش این بات اد کردم و اینکه من نمیخوام مثل بقیه پنل باشه مثلا فوب ای دبل اینو اضافه کنم. من تو پنلم چرا ای دبل اضافه میکنم ولی نه الان فعلا میخوام فقط روی این باتش کار کنم با آنتنش. بچه یه این بات درام میذارم تا مثلا آخر هفته. امروز بچه که ویدیو رو دارم براتون میگیرم پنجشنبه است، 12 دسامبر یا همچین چیزی. آره تا 2 روز این پنل هستش و میخوام یه این بادی اد کنم تا آخر هفته بعد. بچه این بادی چجوریه؟ ببینید من اینجا تیر میزنم میره هد یارو، ولی این بادی اینجا بزنید مثلا وس میخوره نخوره. اینجا بزنید مثلا هر جای طرف یارو بزنید، به جای اینکه وس بخوره هد میخوره دیگه. فیک دمیج و اینا بنم نداره. نگاه الان من تیر میزنم رو هد یارو تا هد بخوره، ولی این بادی اینجوریه که اینجا هد میخوره اینجا. آره آره بچه پنل من اینه، ببینید. یه لحظه بکتش رو نبکن. خب داشت بیبود. اینه ببینید، دیاز مود. این پنل من هستش، خودم اینو ساختم. فعلا فقط توش این بات اد کردم و بچه بهتون بگم این باتش سیفه. هر وقتم کداش خواستم پچ بشن قول میدم که 100% آپدیت میکنم و کدای خیلی بهتری هم میذارم. الان این بات هم خیلی گاده، چیزی کم نداره، ولی خب بازم از این قوی تر هم میتونم بذارم اگه شما حمایت کنید. و آره دیگه بچه این ویدیو اگه واقعا حمایت بشه یه دونه میزنم براتون، یه دونه 5 روزه میزنم براتون، برید عشق کنید. البته بچه قیمت این پنل که دارم میذارم من دائمش 600 تومنه. بودید بخرید تا گرون نشده، چون من این بادی اد کنم توش خیلی قیمتش میره بالا. مثلا تا حد خیلی هم که مثلا تا 1 تومن اینم میبرم بالا. بعدش هم که ارزم به خدمتتون. آره این پنل خاصی بچه ببینید، من نمیتونم یوزر بسازم و یعنی میتونم بسازم و بذارم توی همین ویدیویی که دارم میگم همتون استفاده کنید، ولی اینجوری نمیخوام بکنم. آیدی تلگرام رو میذارم اونجا، به من پیام بدید. من همیشه آنلاینم. این بچه دارم میگم همیشه، حتی نصف شب من آنلاینم. اونجا که پیام دادید من تو عرض 1 دقیقه براتون یوزر میسازم. حالا یه روزه میخواد باشه، 2 روزه میخواد باشه، دائم میخواد باشه. البته برای این ویدیو که 2 روزه است، ولی خب آره دیگه پیام بدید و عشق دیگه. خلاصه اینم بهتون بگم، پیام که دادید
من یه لیستی کاملی برات میفرستم مال ارزم به خدمتتون که مال چیزه قیمت پنله و اگه اونجا هم نوشته مثلا که اگه پنله باز نشد براتون یا اینکه یه ارور سفید رنگی داد بهتون بچه یا مال اینترنتتونه یا آنتی ویروستون رو باید خاموش کنید. خب حالا من نمیتونم نشونتون آنتی ویروسو چون که یه اروری داره بر من میده باید خودم رو کش کنم. آره این که دی اینه این چی آجی این چی هر ناموس دیلیت بزنم. خب بچه این پنل است و میتونید بزنید و لذت ببرید. فری فایر معمولی فعلا خوبه بنی چیزی نداده ولی تا به محض اینکه ما به این بچه 24 ساعته این پنل داریم تست کنیم فعلا که بند نداده فکر کنم نه بند نده و خیلی هم کد سیف و خوبیه یه که آره دی بسیر از براتون آقا ای موسم گیر کرد. خب یه دونه من چیز میگیرم یه دونه ایمدن میگیرم یه دونه تراگو باش هندی نگه مشتی بچه اینه از ایران زبا باگموس میشم. آره بچه برید عشق کنید برید تو لون ولف برید تو مپ زن انمی رو آره بهش تراگون اینجوری فرده بود اون تاب بزنید. مشتی مشتی کجای کاری خب آره دیگه بچه پنل همین که نشونتون دادم و اینکه چیز خاصی هم نه واسه بتون بگم چجوری باز کنید اینو ببین همینجا رو میبندم پنل رو. خب این پنل است بچه‌ها میاد صفحه دسکتاپتون اونجایی که یوزر اینا رو براتون ساختم خودم برنامه رو براتون میفرستم یک کلیک راست کنید روش اوپن رو بزنید حالا میتونید کلیک چپ هم دوباره بزنید پاس رانو میزنید ببین پنل میاد براتون بالا. حالا یوزر خودم این یوزر خود منه کسی نمیتونه ازش استفاده کنه چون یک کاربر است از یوزر. آره ببین من گذاشتم 2-1 ولی برای شما یه چیز دیگه است لوگین میزنید منتظر این یوزر نیم بچه برعکس دادم. خب الان خب ببین بچه ها اینجا براتون باز میشه اینجا که باز شد از اینم نمیشه بردش اینجا خب داداش حرکت کن حالا بلکن اینجا اینجکتو میزنید نگاه من اینجکتو که میزنید یکم طول میکشه مثلا یه 5-6 ثانیه طول میکشه تا اینکه کامل پنل اینجکتی روشن شه. خب شد 10 ثانیه حالا بودو مشتی یه صدا بوقی داد وایس چیه صدا فرفور بچه ها یه صدا بوقی داد نمیدونم شنیدید یا نه اونو که صدا بوقی داد دیگه تمامه و این بهتون بگم هر مش باید روشن کنید اینو مثلا هر وقت اگه این بک دادید دوباره خواستید اس کنید یعنی دوباره اس کردید اینو دوباره روشن کنید. جی امده تراگون نگاری کم باید بکشم بالا تا دونه دست نخوره نگاه کنید بچه لینک تلگرام هم تو دیسکریپشن هستش و بچه این ویدیو رو لایک کنید چنل ما رو سابسکرایب کنید و اینکه بدون هیچ کاتی این ویدیو رو براتون میذارم من بدون هیچ گونه کاتی ادیتی فعلا اولین ویدیو نمیخوام کات مات چیزی بذارم و اینکه آره با آیدی من پیام بدید. حالا من یه لونگولف استارت میکنم. بچه اینم بهتون بگم پنل یکم بعضی وقت باگ میخوره. خب باگ که میخوره ارزم به خدمتتون یعنی که
یه بار وقتی میزنید اینجکت چه روشن شه بابا توی نیا دیگه جون مادرت دیگه چه روشن دو بار یعنی یه بار چی میگم آقا رفتید تو گیم دکمه رو زدید برای اینجکت شدنش نگاه الان من میزنم فکر کنم روشن نشه بعضی وقتا باگ میخوره باید دوبار اینجکت کنی الان تست کنیم ببینیم روشن شده یا نه خب بعضی وقتا این باگ داره حالا باگش هم به زودی برطرف میکنم خب صدا بغیر رو داد بچه شنیدید امیدوارم روشن شده باشه حوصله ندارم دوباره اینجکت کنم مشتی کجایی روشن شده مشتی اهل رشتی این چی بودی گفتم بابا من دستم میخورم خب آره من که استریم مودم داره من شما اینو نمیبینید استریم مود زدم برای موقع استریم رکورد کردن من آف کنم شما میبینید پنلو چیکار میکنی سید بعد بچه ها پنله بنی چیزی هم نداره بهش وستم و کند شو پینگم آقا پینگ چی میگه اینجا مشتی برگرد ها بند میشم من مشتی بلکن منو آره دیگه بچه خلاصه این پنل است و یوزر رو من که نشون دادم و دائمش هم بچه نمیدونم چند بهتون گفتم آره همون جوری که همونی که بهتون گفتم 3 ماه هم داره 3 ماهه 400 تومنه یه ماه هم 200 تومن خیلی خدای ارزون دارم میدم برای خودم این خیلی خرج برداشت ولی خب دارم ارزون میدم داداش میشه بیای بیرون مشتی کشیدم بالا نه بچه ها داشت پر کن کاریت ندارم پر کن من عادت ندارم بابا من پنل نمیزنم به خدا بچه ها من پنل نمیزنم ولی خب این الانی هم که زدم فقط اومدم نشونتون بدم من اصلا آدم پنل زنی نیستم آره بچه ویدیو رو نمیخوام طولانی کنم زود بگیریم تمامش کنیم من ویدیو رو براتون آپلود کنم بدون هیچ ادیتی ببینم اگه ویدیو امیدوارم ویدیو مشکل نداشته باشه چون چند تا رکورد کردم مشکل داشتم داشت بکیتم مشتی آره زود بیا تمامت کنم من مشتی بعد بچه اگه خدایی حمایت بشه از این ویدیو درست اولین ویدیو چنل ما بچه یاد نراتون بگم آقا لایک و کامنت سابسکرایب بیاتون نره خدایی بهم انرژی بدی